جانم دونه کلوچه محلی زیر رازیانه سیاه دانه شیر و شکره. اجازت رو داشتم همون که معروف شدی دنیاییه اینجا. داشتی کبابی؟ از آمده نار آمده بازار ژیلته.
سازو آوازی داره واسه رقصوندن من عقلی سازی داره دل من عجب نازی داره دل من عجب نازی داره دل من We sold my soul, but I can't walk on the path of the right because I'm a runner. I'll always